حکایتگوی داستان امیر زن است نه مرد. چشم‌های امیر تو را کشت. دو برادر بودند، یکی تاجر و دیگری خارکش. مرد تاجر 7 پسر داشت و خارکش 7 دختر. از قضا باران سختی باریدن گرفت و 7 شب و 7 روز بارید. مرد خارکش که نتوانسته بود دنبال کار و کسب برود، دست تنگ و گرسنه مانده بود. به توصیه زنش به در خانه برادرش رفت تا پولی از او قرض بگیرد. در خانه تاجر جشن و مهمانی بود. مرد خارکش را به داخل راه ندادند. خارکش ناراحت و ناامید بازگشت و همه چیز را تعریف کرد. خارکش و زنش از غصه چشمهایشان کور شد. دختر کوچک خارکش که از این وضع خسته و دلش به درد آمده بود، کوله باری برداشت و راه افتاد. رفت و رفت تا به خرابه‌ای رسید که گربه‌ای آنجا می‌گشت. گربه یک جن بود. دختر آنجا ماند. بعد از چندی گربه زایید و بعد به زبان آمد و به دختر گفت که پیشش بماند. دختر 7 روز پیش گربه ماند. خواست برود که گربه گفت تا چله من باش و بعد برو. دختر قبول کرد. روز 40 مطلبی به تو میگویم تا عاقبت به خیر شوی. دختر که همین را میخواست پیش او ماند. روز 40 گربه یک دست لباس مردانه برای دختر خرید و گفت لباس را بپوش و برو توی آبادی. 40 روز شاگرد نجار، 40 روز شاگرد بقال و 40 روز شاگرد بزاز باش. روز 40 بزازی برایت خوب می شود. به من هم سر بزن. دختر کارهایی را که گربه گفته بود انجام داد. روز 40 در دکان بزازی شاهزاده‌ای آمد پارچه بخرد. از دخترک که لباس مردانه پوشیده بود پرسید اسمت چیست؟ گفت امیر. شاهزاده عاشق بزاز شد، اما او پسر بود و نمیدانست چه کار کند. به قصر رفت و بزاز را خواست. به بزاز گفت برو تحقیق کن ببین شاگردت پسر است یا دختر. گمان کنم دختر باشد. فردا شاهزاده و بزاز و شاگرد بزاز به شکار رفتند. از قضا تیری به دندان دخترک خورد و دندانش شکست، اما دخترک گریه و زاری نکرد. از شکار برگشتند به خانه. دخترک که دید استادش خیلی سعی می‌کند راز او را بفهمد، شبانه از آنجا گریخت. برای شاهزاده هم نامه‌ای نوشت. امیر زن است نه مرد. چشم‌های امیر تو را کشت. وقتی نامه به دست شاهزاده رسید فهمید که شاگرد بزاز دختر بوده است. شاهزاده از عشق دختر بیمار شد. طبیب گفت که باید هر جور شده دختر را پیدا کرد. شاهزاده به راه افتاد تا دختر را پیدا کند. همه جا میگشت و میگفت مروارید میدهم خنده میستانم تا از روی شکستگی دندان دخترک را بشناسد. از 7 مرواریدی که شاهزاده به همراه داشت 6 تا را داده بود به این ور و آن ور، فقط یکی برایش مانده بود. رسید به در خانه گربه. گربه به دخترک گفت که برود و در را باز کند و شاهزاده را داخل خانه بیاورد. دختر مروارید را گرفت و خندید. شاهزاده او را شناخت. شاهزاده گفت برای خواستگاری آمدم. دختر گفت 3 شرط دارد. اول این که باید کاری کنی که همه بفهمند تو شاهزاده هستی. دوم باید برای چشم پدر و مادر من 7 علف شفابخش را پیدا کنی. سوم این که باید عروسی ما هم مثل شاهزادگان باشد. شاهزاده هم از خدا خواسته بود و همه را قبول کرد.
به کمک گربه 7 علف شفابخش را پیدا کردند و به خانه دختر رفتند. بعد هم به قصر رفتند و جشن عروسی برپا کردند. اگر از محتوای ما لذت بردید لطفاً با لایک و سابسکرایب کردن کانال ما رو در ادامه این سفر همراهی کنید. دوستی ما پایدار. به نام خدا. حکایتگوی داستان مهرناز هستم. یکی بود یکی نبود. توی این بود و نبود دختر کوچولویی بود به اسم مهرناز که مادرش مرده بود و چون نمیتوانست خوب به کار و بار خانه برسد پدرش زن دیگری گرفته بود. 1 سال گذشت. زن بابای مهرناز دختری به دنیا آورد و اسمش رو گذاشتن فرهناز. فرهناز کمی که بزرگ شد معلوم شد به خوشگلی مهرناز نیست. زن بابا حسودیش شد و بنای ناسازگاری با او رو گذاشت و هر روز برای اذیت و آزارش بهانه تازه‌ای پیدا می‌کرد. یک روز تو چله زمستون به مهرناز گفت پاشو برو 1 دسته گل سرخ از صحرا بچین و بیار. میخواهم گل قند درست کنم. مهرناز گفت تو این هوا که سنگ از سرما میترکد گل سرخ پیدا نمیشود. زن بابا به مهرناز تشر زد که فضولی نکن تا از خانه بیرونت نکردم. زود برو به صحرا 1 دسته گل سرخ بچین و بیار. مهرناز راه افتاد و در باد و بوران از خانه رفت بیرون. به صحرا که رسید دید پای تپه‌ای 4 تا پیرمرد آتش روشن کردند و نشستند دورش. یکی از پیرمردها که سراندر پا لباس سفید تنش بود او را دید و صدا زد دختر جان تو این برف و بوران از خانه آمدی بیرون چه کار کنی؟ مهرناز گفت زن بابام گل سرخ خواسته. گفته اگر بدون گل سرخ به خانه برگردم راه هم نمیدهد. پیرمرد رو کرد به پیرمرد سبزپوشی که بغل دستش نشسته بود و گفت داداش بهار به این دختر کمک کن نگذار ناامید برگرده خونه. بهار گفت به چشم و پا شد و دور خودش چرخی زد. باد و بوران بند آمد و ابرها کنار رفتند. خورشید تابید، برفها آب شد، بوته ها جوانه زدند. جوانه ها غنچه در آوردند و غنچه ها گل شدند. مهرناز 1 دسته گل سرخ چید و برگشت خانه. زن بابا از دیدن گلها تعجب کرد و به جای اینکه خوشحال شود مهرناز را گرفت به باد کتک که چرا بیشتر از این گل نچیدی و باز اذیت و آزار او را از سر گرفت. زمستان تازه رفته بود. بهار از راه رسیده بود که زن بابای مهرناز سبدی داد دستش و گفت پاشو برو 1 سبد سیب سرخ و تر و تازه بچین بیار که هوس سیب سرخ کرده‌ام. مهرناز گفت درختها تازه شکوفه کردند از کجا سیب سرخ بیاورم؟ زن بابا گفت فضولی موقوف هرچه گفتم زود انجام بده و لالمونی بگیر و الا از خانه میندازمت بیرون و در رو پشت سرت میبندم. مهرناز توی بارون راه افتاد. رفت به صحرا. دید همان 4 تا پیرمرد آتش روشن کردند و نشستند دور آتش. بهار او را دید و صدا زد ای دختر جان برای چی تو بارون آمدی به صحرا؟ مهرناز جواب داد چه کار کنم؟ زن بابام سیب سرخ خواسته و گفته اگر بدون سیب سرخ به خانه برگردم راه هم نمیدهد. بهار رو کرد به پیرمردی که سر تا پا لباس سرخ تنش بود و گفت داداش تابستان حالا نوبت تو رسیده.
که به این دختر کمک کنیم و نگذاریم ناامید برگردد به خانه. تابستان گفت به چشم و پا شد دور خودش چرخی زد. باران بند آمد و ابرها از جلوی خورشید کنار رفتند. هوا گرم شد و شکوفه‌ها ریختند. زمین و درخت‌های سیب پر شد از سیب‌های سرخ. مهرناز سبدش را پر کرد از سیب سرخ و برگشت به خانه. زن بابا از دیدن یک سبد سیب سرخ تازه نزدیک بود از تعجب شاخ در بیاورد. اما به جای اینکه خوشحال شود، کتک مفصلی به مهرناز زد و گفت چرا بیشتر نیاوردی؟ ناز گفت سبد بیشتر از این جا نمی گرفت. زن بابا گفت این فضولی ها به تو نیومده و باز به اذیت و آزار مهرناز ادامه داد تا بهار گذشت و تابستان آمد. یک دفعه به کلش زد که برف و شیره بخورد. به مهرناز گفت پاشو برو برف بیار. مهرناز گفت چله تابستان برف پیدا نمی شود. زن بابا گفت باز هم فضولی کردی و رو حرف بزرگتر از خودت حرف زدی؟ پاشو مثل باد برو برف پیدا کن و بیار و تا نیاری برنگرد به خونه. مهرناز باز هم رفت به صحرا و زیر آفتاب داغ تابستان آنقدر راه رفت که از زور گرما عرق کرد و بی‌طاقت شد. در این موقع باز چشمش به همان 4 نفر افتاد که نشسته بودند زیر سایه درختی و خودشان را باد می زدند. مهناز خوشحال شد و رفت جلو سلام کرد. تابستان که سراندر پاس لباس سرخ تنش بود گفت برای چه توی این گرما آمدی به صحرا؟ مهناز گفت زن بابام باز هم به زور از خانه بیرونم کرده. گفته برو برف بیار و بدون برف برنگرد. تابستان رو کرد به زمستان گفت داداش زمستان باز هم به این دختر کمک کن. نگذار دست خالی برگردد. زمستان پا شد و چرخی زد. خورشید کمزور شد. باد سر و صدا کنان از راه رسید. با خودش ابر آورد و آسمان را ابری کرد. هوا سرد شد و برف شروع کرد به باریدن. مهناز برف برداشت و راه افتاد سمت خانه. در راه پسر پادشاه او را دید و یک دل نه صد دل عاشق او شد و مادرش را فرستاد خواستگاری و با شادی و سرور مهناز را بردند به خانه پادشاه. وقتی مهناز رفت به خانه پادشاه شرح حالش را برای پسر پادشاه تعریف کرد و پسر پادشاه هم فرستاد زن بابای بدجنس را آوردند و مجازات کردند. اگر از محتوای ما لذت بردید لطفاً این ویدیو رو به دوستان خودتون هم معرفی کنید و ما رو در رشد کانال یاری کنید. ممنونم. دوستی ما پایدار.